چاقی شکمی فقط ظاهر زشتی نداره، بلکه با خیلی از بیماری‌ها مثل فشار خون، دیابت، بیماری‌های قلبی عروقی و حتی سکته‌ها در ارتباطه. توی ویدیو می‌خوایم چند تا راهکار تغذیه‌ای بهتون بگیم که کمک می‌کنه چاقی شکمی کمتر بشه. اولین و مهمترین نکته‌ای که باید بدونید این هست که غذا هیچ وقت موضعی عمل نمی‌کنه. یعنی چی؟ یعنی اینجوری نیست که من به شما بگم برین مثلا فلان غذا رو بخورید و اون غذای خاص بیاد فقط تاثیر رو شکم شما بذاره و به بقیه بدن دست نذاره. غذا کلی عمل می‌کنه. یعنی معمولاً در قالب یک رژیم کاهش وزن برخی از غذاها هستن که کمک کننده تر هستن برای کاهش چربی‌های شکمی و در بلند مدت هم معمولاً تاثیر میذارن. اگه خیلی عجله دارید و میخواید چربی شکمتون خب در یه فاصله زمانی کم کاهش پیدا کنه، بهترین راه استفاده از انواع دستگاه‌های لاغری مثل RF کاویتیشن یا استفاده از روش‌های مثل مزوتراپی است یا در برخی از موارد جراحی‌های لاغری مثل پوساکشن و اینها که کمک میکنه خب سریعتر چربی‌های شکمی از بین بره. یه نکته دیگه هم که معمولاً اشتباه میشه این هست که اغلب افرادی که لاغر هستن یا اصلا وزن ایدئال دارن فکر میکنن چربی احشایی یا همون چربی شکمی ندارن و این مرتبط با بیماریایی که گفتیم نیست. این هم الزاما درست نیست، چرا که خیلی از افراد ممکنه لاغر باشن یا حتی توی وزن ایدئالی هم قرار داشته باشن ولی چربی‌های احشایی اطراف حالا شکم و پهلوهاشون زیاد باشه. روش‌های دقیقی که میتونه به ما کمک کنه که بفهمیم آیا چربی احشایی داریم یا نه، روش‌های مثل BIA هست که دستگاهی هستن کمک میکنن شما آنالیز بدنتون بدون یا استفاده از روش‌های تن‌سنج. خب بریم سراغ غذاهایی که میتونن تاثیرگذار باشن. یکی از اون فاکتورهای غذایی که دیدن خیلی میتونه با چاقی‌های شکمی در ارتباط باشه بحث اسیدهای چرب ترانس. همونجور که میدونید ما انواع مختلفی از اسیدهای چرب داریم، اسیدهای چرب اشباع و غیر اشباع. اسیدهای چرب ترانس معمولاً در اثر هیدروژن کردن روغن‌های گیاهی یا همون اسیدهای چرب غیر اشباع به وجود میارن. یعنی وقتی میخوان روغن‌های گیاهی رو بیان تبدیل به روغن جامد کنن، معمولاً این اسیدهای چرب ترانس خیلی زیاد تشکیل میشن. یا حتی کره گیاهی بخوان تولید کنن یا همون مارگارین، خب باز از روغن‌های گیاهی میخوان این کارو به وجود بیارن، باز اسیدهای چرب ترانس زیادی داریم. در کنارش ممکنه هست ما یک سری منابع طبیعی از اسیدهای چرب ترانس داشته باشیم، مثلا در لبنیات یا در گوشت‌ها، ولی مقدارش به اون قدری نیست که در این دو تا منبع هست. و دیده شده کسانی که منابع اسیدهای چرب ترانس رو بیشتر میخورن معمولاً 33% چاقی‌های شکمی بیشتری دارن. خب که یه عدد واقعا بزرگه. و فکرم نکنید چون حالا از روغن جامد تو خونه استفاده نمی‌کنید حالا دریافت اسیدهای چرب ترانس ندارید. نه، خیلی از محصولات قنادی، کیک‌ها، کلوچه‌ها و کلا بیکینگ معمولاً پایه اصلی همه روغن‌هاشون روغن‌های هیدروژن است که حتی روی لیبل‌ها هم میتونید بخونید. دوم فاکتور تاثیرگذار میشه الکل. دیده باشین کسانی که مشروب زیاد می‌خورن اغلب شکم هم دارن دیگه و علاوه بر کبد چپ خب خطر بیماری‌هایی که گفتیم برای اونها افزایش پیدا می‌کنه. در خصوص اینکه خب شراب چه فواید و مضراتی داره اصلا ما ویدیوی جداگونه داریم، لینکش رو توی توضیحات قرار میدیم، دوست داشتین اونو ببینید. ولی بدونید توی مطالعات دیدن کسانی که معمولا با فاصله زمانی زیاد مشروب میخورن ولی توی اون وعده مقدار زیادی الکل میخورن معمولا چربی شکمی بیشتری دارن. یعنی دقیقاً عادت ما ایرانی‌ها معمولا مشروب نمیخوریم تا یه مهمونی، پارتی، عروسی چیزی بشه و تا یه 4 لیتری رو تموم نکنیم خب ولکن نیستیم دیگه. این افراد معمولا چربی شکمی بیشتری دارن. قرار گرفتن تو شرایط استرس هم میتونه با چاقی‌های شکمی در ارتباط باشه. چرا؟ چون تو این موقع‌ها معمولا هورمون‌های استرس مثل کورتیزول خیلی ترشح میشن و فرد فکر میکنه برای بقا باید بجنگه و خب شروع میکنه منابع انرژی رو نگه داشتن. خب یکی از اون منابع انرژی هم همین چربی‌ها هستن که محل تجمعشون هم معمولا در ناحیه شکم است. کلا استرس با استوپ وزنی خیلی در ارتباط است که در خصوص این اصلا ما یه ویدیو جداگونه داریم، لینکش رو توی توضیحات قرار میدیم. ولی همین استرس میتونه باعث بشه که شما خواب خوبی هم نداشته باشید. چرا؟ چون ما وقتی خواب خوبی نداریم باز تعادل هورمونی تو بدن به هم میریزه. ما یک سری از هورمون‌ها رو داریم که باید شب ترشح بشن در خواب عمیق و یک سری از هورمون‌ها رو داریم که باید روز ترشح بشن. وقتی فرد شب بیداری‌های زیادی داره و باعث میشه این تعادل هورمونی بین هورمون‌های کورتیزول، اپینفرین، نورپینفرین و هورمون‌های مثل هورمون رشد به هم بخوره و فرد مدام در حالت استرس قرار بگیره. خب این باعث میشه که فرد باز دچار همون استوپ وزنی و چاقی‌های مقاوم بشه. یکی از عواملی هم که دیدن باعث کاهش چربی‌های شکمی میشه استفاده بیشتر از فیبرهای محلول هست. خب ما انواع فیبرها داریم که خواص سلامتی مختلفی دارن، در خصوصشون اصلا ویدیو داریم
داریم، لینکو توی توضیحات قرار میدیم، دوست داشتید ببینید. ولی فیبرهای محلول بیشتر در میوه ها، سبزیجات، حبوبات، جو دو سر و خب مواد غذایی این چنینی هستن، میان توی داخل دستگاه گوارش حالت ژل ایجاد میکنن و این ژل نه تنها باعث احساس سیری میشه بلکه کمک میکنه خب در طولانی مدت شما بتونید کاهش وزن رو هم تجربه کنید. دیدن که کسانی که از فیبرهای محلول بیشتر استفاده میکنن بین 3 تا 5% معمولا چربی‌های شکمی کمتری دارن. یکی از عوامل غذایی دیگه که باعث کاهش چربی‌های شکمی میشه استفاده از پروبیوتیک ها است. خب همونجور که میدونید ما یک سری میکروب های خوب در دستگاه گوارشمون داریم که به وسیله برخی از غذاها مثل پروبیوتیک ها و پربیوتیک ها میتونیم کمک کنیم جمعیت اینها افزایش پیدا کنه. دیدن که این باکتری ها در دستگاه گوارش افراد مختلف میتونه با برخی از بیماری ها مثل بیماری های حتی قلبی عروقی و سکته ها در ارتباط باشه و جالب بخشی از اونها دیدن با وزن فرد هم میتونه در ارتباط باشه، به خصوص از زیر مجموعه لاکتوباسیلوس مثل لاکتوباسیلوس فرمنتوم، لاکتوباسیلوس گازری، اینها رو دیدن که میتونه با وزن در ارتباط باشه و کسانی که منابع غذایی و مکمل‌هاشو استفاده میکنن میتونن یک کمی چربی شکمی کمتری داشته باشن. خب از برخی از مواد غذایی که غنی شدن با پروبیوتیک ها مثل ماست و بیسکویت و اینها میتونیم استفاده کنیم، ولی خب معمولا مکمل ها خب دوزهای بالاتری هستن و اثر بخش‌تر. یکی از روش‌های کاربردی هم برای کاهش چربی شکم استفاده از فاستینگ متناوبه که در خصوصش اصلا ما یه ویدیو جداگونه داریم، لینکو توی توضیحات قرار میدیم. ولی به طور کلی ما انواع و اقسام رژیم‌های فاستینگ داریم که خیلی محبوب هستن برای لاغری و به این معنی هستن که شما بخشی از روز رو نباید غذا بخورید یا اینکه مثلا تعدادی از روزهای هفته رو انتخاب میکنید و اونها رو غذا نمیخورید. حالت روزه‌داری هست ولی دیدن با کاهش وزن و به خصوص فاستینگ متناوب با کاهش چربی‌های شکمی میتونه در ارتباط باشه. از طرفی دیدن کربوهیدرات‌های ساده هم میتونن با چاقی‌های شکمی در ارتباط باشن. وقتی میگیم کربوهیدرات ساده فقط و فقط منظورمون مواد غذایی شکردار نیست، هر چیزی که بتونه قند خون رو در یه بازه زمانی خیلی کم بالا ببره. خب شامل مواد غذایی شکردار میشه، مواد غذایی که عسل دارن، شیره خرما دارن، شیره انگور دارن، حتی نون سفید، برنج سفید یا حتی آب میوه ها چه به صورت طبیعی چه به صورت صنعتی، اینا وقتی به صورت خالی خورده میشن خب توی بازه زمانی کم قند خون خیلی زیاد بالا بره که این باعث میشه انسولین زیادی تو بدن ترشح بشه. انسولین هم هورمون سوخت و سازه. وقتی ببینه قند زیاده، انرژی زیاده، خب میاد اونها رو تبدیل به چربی میکنه تو بدن. خب یکی از جایی هم که چربی ذخیره میشه همون ناحیه شکم هست و مرتبط میشه با چربی های شکمی. از اون طرف دیدن مصرف چای سبز اگر همراه با ورزش باشه میتونه در کاهش چربی‌های شکمی هم تاثیرگذار باشه. کلا چای سبز فواید بی‌نظیری داره، در خصوصش ویدیو جداگونه داریم، لینکو توی توضیحات قرار میدیم. ولی اگر مصرف 2 استکان چای سبز رو در کنار یک سری ورزش حالا به صورت روتین مثل ورزش‌های هوازی قرار بدید، دیدن میتونه باعث کاهش چربی‌های شکمی هم بشه. امیدوارم مطالبی که گفته شد به درتون بخوره.